أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت امیرالمومنین ایده الله تعالی بنصر العزیز پس از تلاوت شهادتین و اجتیازه و بسم الله و سوره فاتحه فرمودند در خطبه گذشته از جنگ هایی یاد می شد که در دوران خلافت حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه علیه شورشیان رخ داد. در این سلسله شرح جنگ هفتم که علیه شورشیان مرتد به عمل آمد بدین قرار است که لشکری به فرماندهی حضرت خالد بن سعید بن عاص برای جنگ با شورشیان مرتد فرستاده شد. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه برای حضرت خالد بن سعید بن عاص پرچم آماده کرد و وی را به منطقه مرزی همپتن فرستاد. معرفی حضرت خالد بن سعید بن عاص بدین قرار است که نامش خالد و کنیش ابو سعید بود. نام پدرش سعید بن عاص بن امیه و نام مادرش لبین دختر حباب بود که به نام ام خالد شهرت داشت. حضرت خالد از اولین مسلمانان بود. بعضی میگویند که وی پس از حضرت ابوبکر اسلام آورده بود و سومین یا چهارمین نفر مسلمان بود و به باور بعضی ها وی پنجمین نفر مسلمان بود. قبل از او فقط حضرت علی بن ابی طالب، حضرت ابوبکر، حضرت زید بن حارثه و حضرت سعد بن ابی وقاص به اسلام گرویده بودند. رخداد ایمان آوردنش بدین قرار است که وی در رؤیا دید که در لبه آتش ایستاده است و پدرش تلاش میکند که وی را به آن آتش بیاندازد، ولی در رؤیا دید که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم وی را محکم گرفتند تا نگذارند در آتش بیفتد. حضرت خالد از روی نگرانی و بیقراری مفرط بیدار شد و گفت به خدا قسم این رؤیا صادق است. سپس با حضرت ابوبکر ملاقات کرد و برایش رؤیای خود را نقل کرد. حضرت ابوبکر پس از شنیدن رؤیایش به او فرمود در این خواب برای تو خیر خواسته شده است. خداوند متعال می خواهد که تو را رستگار کند. او یعنی محمد صلی الله علیه و آله و سلم پیامبر خدایند. از ایشان پیروی کن. اگر با ایمان به آن حضرت از ایشان اطاعت کنید ایشان تو را از افتادن به آتش نجات خواهد داد و پدرت در آستانه این آتش قرار دارد. پس حضرت خالد در خدمت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حاضر شد. آن زمان آن حضرت در محل جهاد بودند. جهاد نام محله ملحق به کوه صفا است. آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم در آنجا بزها را به چرا می بردند. حضرت خالد در خدمت آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم عرض کرد ای محمد صلی الله علیه و آله و سلم شما به چه چیزی دعوت میکنید؟
حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند به سوی خدا دعوت میکنم که واحد است و هیچ شریک و انباز ندارد و محمد صلی الله علیه و آله و سلم عبد و پیامبرش است و این که از پرستش این سنگ ها خودداری کن که آنها نمیتوانند ببینند و بشنوند و سود و زیانی برسانند و اصلا نمیدانند که چه کسی آنها را میپرستد و چه کسی نمیپرستد. آنگاه حضرت خالد گفت شهادت میدهم که به جز الله هیچ کسی سزاوار پرستش نیست و شهادت میدهم که شما پیامبر خدایید. آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم از اسلام آوردن حضرت خالد بسیار خوشحال شدند. حضرت خالد پس از گرویدن به اسلام خود را مخفی کرد. زمانی که پدرش از اسلام آوردنش آگاه شد، پسران دیگر خود را که مسلمان بودند به جستجوی حضرت خالد فرستاد. آنان وی را پیدا کرده و نزدش آوردند. پدرش شروع به ضرب و شتم کرد و با چوب دستی خود آنقدر روی سرش زد که آن چوب دستیش شکست و گفت تو پیرو محمد صلی الله علیه و آله و سلم شده اید، در حالی که میبینی که اقوام خود او با وی مخالفند و او معبودانشان را ناسزا میگوید و عیوب نیاکانشان را عنوان میکند. حضرت خالد در پاسخ گفت به خدا قسم من به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ایمان آوردم. این پاسخش خشم پدرش را بیش از پیش افروخت و گفت ای احمق، از چشمانم دور شو، هر جا که میخواهی برو، غذایت را قدغن میکنم. حضرت خالد گفت اگر غذایم در خانه قدغن کنید، خداوند متعال خودش برای زنده ماندن رزق و روزیم را فراهم خواهد کرد. سر انجامش پدرش وی را از خانه بیرون کرد و پسران خود دستور داد که هیچ کدامشان با او هم صحبت نشود. پس حضرت خالد از آنجا در آمد و شروع به زندگی کردن در کنار حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم کرد. معمولا دور از چشم پدر در اطراف مکه زندگی میکرد تا مبادا دوباره بگیرد و سخت گیری کند. پدر حضرت خالد از افراد محترم مکه به شمار می رفت، ولی به مسلمانان بسیار ظلم و ستم می نمود. باری وی بیمار شد و به دلیل شدت بیماری گفت اگر خدا به من شفا دهد، نمیدانم خدا گفته بود یا نام معبودان خود را برده بود. به هر حال گفت که اگر از این بیماری شفا پیدا کردم، آنگاه نمیگذارم که در مکه کسی خدای ابن ابی کبشه یعنی محمد صلی الله علیه و آله و سلم را بپرستد. یعنی چنان سخت گیری میکنم که تمام مسلمانان را اینجا بیرون میرانم. وقتی حضرت خالد متوجه این ماجرا شد، در بارگاه الهی علیه پدر خود دعا کرد که وی را شفا نده. عاقبت پدرش در اثر همان بیماری مرد. زمانی که مسلمانان بار دوم به سوی حبشه مهاجرت کردند، حضرت خالد و همسرش امیمه بنت خالد خزاعیه هم به همراهشان رفتند و یک برادر حضرت خالد حضرت عمرو بن سعید نیز رفته بود. در هنگام غزوه خیبر حضرت خالد از حبشه به همراه حضرت جعفر بن ابی طالب در خدمت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حاضر شد تا در این جنگ شرکت کند. اما تا آن زمان این جنگ به پایان رسیده بود، ولی به هر حال حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از اموال غنیمت به این دو نفر هم سهم عطا کرده بودند. پس از آن وی در عمره القضا و فتح مکه و غزوه حنین و طائف و تبوک و غیره در همه جنگ ها هم رکاب حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود. وی نتوانست در غزوه بدر شرکت کند و به این خاطر همواره احساس تأسف میکرد.
روزی این احساس خود را با حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در میان گذاشت و عرض کردی یا رسول الله ما نتوانستیم در غزوه بدر شما را همراهی کنیم. آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند آیا این را دوست ندارید که مردم به یک هجرت مشرف شدن و تو سعادت 2 هجرت را پیدا کردید؟ حضرت خلیفه دوم مسیح موعود در کتاب دیباچه تفسیر قرآن اسامی کاتبان وحی را نوشته و نام حضرت خالد بن سعید بن عاص را هم در میان نگاشته است. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و وی را مأمور جمع آوری صدقات یمن کرده بودند. تا زمان وفات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و وی به همین سمت خدمت کرد. سپس به مدینه آمد. حضرت ابوبکر از او پرسید چرا بازگشتی؟ گفت بعد از حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای کسی دیگر کار نمی کنم و گفته می شود که در اوایل وی درباره بیعت با حضرت پیامبر اکرم حضرت ابوبکر هم مردد بود، ولی وقتی که بنو هاشم با حضرت ابوبکر بیعت کردند وی نیز بیعت کرد. سپس حضرت ابوبکر وی را در مواقع مختلف فرمانده لشکر منصوب کرد و در اثنای جنگ مرج سفر در دوران خلافت حضرت ابوبکر به شهادت رسید. برخی مورخان می نویسند که چون جنگ مرج سفر در 14 هجری در دوران از خلافت حضرت عمر شروع شده بود، لذا حضرت خالد در طی جنگ اجنادین 24 روز قبل از وفات حضرت ابوبکر شهید شده بود. در طریق دبری شرح و تفصیل شرکت حضرت خالد در جنگ علیه مرتدان شورشی این گونه آمده است که پس از اینکه حضرت ابوبکر برای سرکوبی مرتدان پرچم‌ها را آماده کرد، فرمانده ها را انتخاب نمود. یکی از اینان حضرت خالد بن سعید بود. حضرت عمر حضرت ابوبکر را منع کرد و گفت او را به کار نگیرید و به فرمانده منصوب نکنید. اما حضرت ابوبکر رضی الله عنه نظرش را نپذیرفت و او را فرمانده نیروی کمکی برای تیما منصوب کرد. تیما هم شهری معروف در اواسط شام و مدینه واقع است. حضرت ابوبکر وقتی حضرت خالد بن سعید دستور رفتن به تیما را داد، این توصیه نمود که عقب گرد نکنید و آنجا به مردم آن اطراف دعوت دهید که به شما ملحق شوند و فقط آن کسانی را به جمع خود قبول کنید که مرتد نشده باشند و با هیچ کسی دعوا نکنید مگر اینکه وی با شما دعوا کند تا اینکه فرامین جدیدم به تو برسد. حضرت خالد پس از رسیدن به تیما اردو زد. در آنجا بسیاری از مردم آن اطراف به او ملحق شدند. چون به رومی ها خبر این لشکر عظیم و شأن اسلامی رسید، آنان از عرب های زیر نفوذ خود برای جنگ شام درخواست سربازها کردند. حضرت خالد حضرت ابوبکر را از آمادگی رومی ها برای جنگ و ملحق شدن قبایل عرب به لشکر اسلامی اطلاع داد. در پاسخ حضرت ابوبکر نوشت شما پیش دستی کنید و اصلا نگران نباشید و از خدا کمک و یارید بطلبید. حضرت خالد به محض دریافتن این نامه به سوی دشمن شتافت و زمانی که به او نزدیک شد دشمنان آنچنان از هیبت لشکر اسلامی مرعوب گشتند که همگی پراکنده شده و پا به فرار نهادند. حضرت خالد آنجا را به تصرف خود در آورد و اغلب کسانی که نزد حضرت خالد جمع شدند به اسلام گرویدند. از این موفقیت به حضرت ابوبکر اطلاع دادند. آن حضرت در پاسخ نوشت که پیشروی کنید، اما آنچنان پیشم نروید که دشمن بتواند از پشت به شما حمله کند. از کتب تاریخ در دوران حضرت ابوبکر فعالیت حضرت خالد بن سعید در ارتباط با جنگ با شورشیان مرتد همین اندازه یافت می شود نقشش در پیروزی های شام در دوران حضرت ابوبکر در آینده بیان خواهد شد. نبرد هشتم به فرماندهی حضرت
طریف بن حاجز علیه شورشیان مرتد اتفاق افتاد. حضرت ابوبکر پرچومی برای حضرت طریف بن حاجز آماده کرد و به وی دستور داد که به مصاف بنو سلیم و بنو هوازن برود. به روایتی دیگر حضرت ابوبکر برای جنگ با قبایل بنو سلیم و بنو هوازن لشکری به فرماندهی معین بن حاجز فرستاده بود. به هر حال علامه ابن عبدالبر در کتاب الاستیعاب نام پدر حضرت طریفه و من حاجز با زا نوشته است، اما علامه ابن اسیر در اسد الغابه نام پدر هاجر با را نوشته است. حضرت ابوبکر پس از برگزیده شدن به مقام خلافت حضرت طریفه بن حاجز را حاکم آن عربهای قبیله سلیم قرار داده بود که به اسلام پایدار ماندند. وی فردی بسیار مخلص و پرشور بود و در نتیجه سخنرانی‌های تأثیرگذارش بسیاری از عربهای قبیله سلیم به او ملحق شدند. در روایتی وارد شده است که حضرت عبدالله بن ابوبکر تعریف می‌کند که پس از وفات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم قبیله بنو سلیم این وضع پیدا کردند که بعضی از افرادش مرتد شده و به کفر گراییدند و بعضی از آنها به همراه امیر خود معین بن حاجز و به باور بعضی ها به همراه برادرش طریفه بن حاجز به اسلام ثابت قدم ماندند. زمانی که حضرت خالد بن ولید به جنگ با طلحه رفت، حضرت ابوبکر به من نوشت که از بنو سلیم کسانی که به اسلام پایدار ماندند آنها را به نزد خالد بن ولید ببر. آنگاه حضرت من برادر خود طریفه بن حاجز را جانشین خود منصوب کرد و به حضرت خالد ملحق شد. از عبدالله بن ابوبکر روایتی دیگر هم نقل شده است که شخصی از بنو سلیم نزد حضرت ابوبکر آمد، به او فجا می گفتند، اما نامش ایاس بن عبدالله بود. در کلمه فجا مفهوم یک بارگی و ناگهانی وجود دارد و چون این مرد یکو به مسافران و دهکده ها حمله کرده و اموالشان را به تاراج می برد، لذا به نام فجا معروف شد. باری وی نزد حضرت ابوبکر آمد و گفت که من مسلمانم و به می خواهم علیه شورشیانی که به کفر بازگشتند جهاد کنم. لطفاً به من مرکب بدهید و در این زمینه کمکم کنید. حضرت ابوبکر به او مرکب و اسلحه داد. در جای شرح این ماجرا بدین قرار آمده است که حضرت ابوبکر به او 2 اسب و به روایتی دیگر 30 شتر و اسلحه 30 سرباز داد و 10 مسلمان مسلح نیز همراهش کرده. این مرد از آنجا بلند شد و هر کسی که بر سر راهش قرار می گرفت، چه مسلمان باشد یا کافر مرتد، اموالش را تصاحب می کرد و اگر کسی از تحویل دادن اموالش انکار می کرد وی را در جا می کشت. به همراه او شخصی از بنو سرید هم بود که نجبا بن ابو میسا نام داشت. در روایت آمده است که فجا از قبیله خود راه افتاد و در اثنای مسیر خود تمام مرتدان را به جمع خود در آورد. زمانی که تعدادش بسیار زیاد شد، آنگاه اول از همه همراهان مسلمان خود را کشت و اموالشان را چپاول نمود و شروع به غارتگری کرد. هر از گاهی به قبیله حمله می برد. گروهی از مسلمانان به مدینه می رفتند و گرفتار او شدند. وی اول اموالشان را به تاراج برد و سپس شهید کرد. حضرت ابوبکر از این وضع مطلع شد و وی به حضرت طریفه بن حاجز با به روایتی بعضی ها به حضرت معن نامه نوشت و در آن دستور داد که دشمن فجا نزدم آمده است و می گفت که مسلمان است و از من درخواست کرد که برای نبرد علیه مرتدان شورشی به او نیرو بدهم. پس من او را مرکب و اسلحه دادم. حال متوجه شدم که وی دشمن خدا نزد هر مسلمان و مرتد که رفته اموالش را چپاول نموده و کسی که در مقابل او ایستادگی کرده وی را کشته است. پس تو
مسلمانانی را که به همراه تویند ببر و او را بکش یا دستگیر نموده و نزدم بفرست. در روایت آمده است که حضرت ابوبکر جهت کمک حضرت طریفه حضرت عبدالله بن قیس را هم بسیج نمود. حضرت طریفه بن حاجز به مصافش رفت و بین هر دو گروه جنگ در گرفت. اول با تیرها به همدیگر. در روایت آمده است که حضرت ابوبکر جهت کمک که حضرت طریفه حضرت عبدالله بن قیس را هم بسیج نمود. حضرت طریفه بن حاجز به مصافش رفت و بین هر دو گروه جنگ در گرفت. اول با تیرها به همدیگر حمله کردند. تیری به نجوى بن ابو میسع اصابت کرد و وی کشته شد. فجاع وقتی شجاعت و دلاوری و ثبات قدمی مسلمانان را دید به حضرت طریفه گفت: تو امیری بزرگتر از من نیستی. من و هم تو را حضرت ابوبکر امیر منصوب کرده اند. وی با زرنگی خواست که جنگ متوقف شود. حضرت طریفه به او پاسخ داد که اگر راست میگویی پس اسلحت را به زمین بیانداز. حضرت ابوبکر مرا فرستاده تا تو را دستگیر کرده و نزدش ببرم. پس تسلیم شو و به همراهم نزد حضرت ابوبکر برو. اونجا معلوم می شود که امیر هستی یا نه. حضرت فجاع به همراه حضرت طریفه راهی مدینه شد. زمانی که هر دو نزد حضرت ابوبکر اومدند، حضرت ابوبکر به حضرت طریفه دستور داد که وی را به بکی ببرد و در آتش بسوزاند. چون او با مسلمانان همین رفتار روا می داشت به این سبب با او اینطور برخورد کردند. حضرت طریفه او را به آنجا بردند و آتش را روشن کردند و در آن انداخت. طبق روایت دیگر آمده از هنگامی فجاع دوران جنگ پا به فرار نهاد، حضرت طریفه تعقیبش کردند و او را دستگیر کرده و به طرف حضرت ابوبکر فرستادند. هنگامی او نزد حضرت ابوبکر رسید و او در مدینه برایش آتش بزرگ را روشن کرد و دست و پاهایش را بست و در آن انداختند. نهمین جنگ علیه مرتدین جنگیده شد. زیر فرماندهی حضرت علا بن حضرمی صورت گرفت. حضرت ابوبکر پرچم را به دست حضرت علا بن حضرمی سپرد و به طرف بحرین گسیل کرد. این منطقه میان یمامه و خلیج فارس قرار داشت. این منطقه مشتمل بر قطر و امارات بحرین بود که جزیره است. بحرین مزبور بحرین کوچک امروز نیست، بلکه منطقه گسترده بود و پایتخت آن دارین بود. در دوران نبوی صلی الله علیه و سلم منذر بن سوا فرمانروای این منطقه بود. او اسلام آورده بود. در آن دوران بحرین یا سعودی عرب را الاعصا می گفتند. معرفی حضرت علا بن حضرمی به این قرار است: اسم وی علا بود، نام پدرش عبدالله بود و اهل حضرموت بود که منطقه یمن است. در آغاز اسلام به اسلام گردید. عمرو بن حضرمی برادر حضرت علا بن حضرمی بود و نخستین مشرکین بود که از دست مسلمان به قتل رسید و اولین اموال بود که مسلمانان جهت خمس به دست آورده بودند و میگویند که این قتل یکی از علل اساسی و فوری جنگ بدر بود. در روز بدر برادر حضرت علا بن حضرمی به نام عمر بن حضرمی به حالت کفر به قتل رسید. هنگامی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نامه های تبلیغی را به طرف پادشاهان ارسال فرمودند. شرف ابلاغ نامه به فرمانروای بحرین به نام منذر بن سوا نصیب حضرت علا بن حضرمی شد. بعد از این پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم او را جهت عامل بحرین تعیین نمودند. هنگامی حضرت علا بن حضرمی منذر بن سوا را به سلام دعوت داد، او به اسلام گروید. هنگامی پیام اسلام به منذر رسید، در پاسخ او گفت: در امری که
در دست دارم تعمق کردم و متوجه شدم که این برای دنیاست و نه برای عقبی. یعنی هرچه که دارم برای دنیا پرستی است و برای آخرت آمادگی نکردم و هنگامی به دین شما به دقت تعمق کردم آن را برای دین و دنیا و آخرت سودمند یافتم. لذا هیچ چیزی نمیتواند مانع پذیرفتن این دین شود. به حقانیت اسلام باور دارم. در این مذهب آرزوی زندگی و راحت مرگ است. و او افسود که دیروز بر فردی تعجب میکردم که این دین را میپذیرفتند، اما کسانی که این مذهب را رد میکنند امروز برایشان تأسف میکنم، چون اکنون به حسن و خوبی تعلیمات این دین را پی بردم، لذا دلایل و توضیحات مرا نیز تحقیر کردند. او گفت عظمت و بزرگواری آن شریعت که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آوردند تقاضا دارد که ذات ایشان مورد عزت و تکریم قرار داده شود. حضرت علا بن حضرمی در حین حیات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم جهت عمل بحرین خدمت خود را ایفا نمود. بعد از درگذشت حضرت ایشان صلی الله علیه و سلم در دوران خلافت حضرت ابوبکر صدیق نیز بر همین جایگاه برقرار ماندند و حضرت عمر رضی الله عنه در دوران خلافت خود را بر همان موقعیت باقی گذاشت و او در دوران خلافت حضرت عمر درگذشت. طبق روایت طبقات ابن سعد باری اهالی بحرین در بارگاه رسالت از علا بن حضرمی شکایت کردند. آن حضرت صلی الله علیه و سلم او را برکنار کردند و حضرت ابان بن سعید بن اوس را جایگزینش کردند. و بعد از درگذشت حضرت محمد صلی الله علیه و سلم هنگامی مردم آنجا راه ارتداد را اختیار کردند و سرکش کردند. حضرت ابان از این جایگاه خود کنار کشید و به مدینه بازگشت و وقتی حضرت ابوبکر خواست که بار دیگر او را به بحرین بفرستد، اما او عذرخواهی کرد و گفت که بعد از آن حضرت صلی الله علیه و سلم از طرف هیچ کس مسئولیت را به عهده نخواهم گرفت. بنابراین حضرت ابوبکر حضرت علا بن حضرمی را به سمت فرمانروای بحرین برگماشت و او تا دم وفات خود بر این سمت باقی ماند. حضرت علا مستجاب دعوا معروف بود. راجع به او روایات متعدد وجود دارند. حضرت ابو هریره رضی الله عنه می گفت که من از نیکی‌هایش و دعاهایش که برآورده می شوند خیلی الهام گرفتم. علاوه بر امور دیگر در روایت این رخداد نیز نقل شده است که باری با قصد بحرین از مدینه راه افتاد، اما در راه آب تمام شد. او در بارگاه خدا دعا و مناجات کرد. در نتیجه آن از زیر ریگ چشمه‌ای جاری شد و همه ما از آن سیراب شدیم. علاوه بر این حضرت ابو هریره بیان میکند من در یک لشکر همراه با علا از بحرین جانب بصره روانه شدم. ما در لیاس بودیم که او به رحمت خدا پیوست. لیاس نام یک روستاست که در منطقه بنو تمیم قرار دارد. ما در جایی بودیم که آب وجود نداشت. خدا برای ما تیکه ابر را فرستاد و آن روی ما بارید. ما حضرت علا را غسل دادیم و با شمشیرهای خود برایش قبر را کندیم، اما لحد را آماده نکرده بودیم و بعد از مدتی برای انجام این کار بازگشتیم و اما جای قبرش را نیافتیم. در مورد درگذشت او هم اختلاف وجود دارد. نزد بعضی ها او در 4 هجری درگذشت و در حالی که بعضی ها بر این باورند که او در 21 هجری وفات یافته بود. در مورد اوضاع بحرین مذکور است که این منطقه تحت فرمانروایی شاهان هیره بود و شاهان هیره تابع شاهان کسری بودند. قبل از ظهور اسلام هیره تختگاه شاهان عراق بود. در شهرهای تجاری و ساحلی بحرین جمعیت مختلف مسکون بودند. اهل فارس، مسیحیان، یهودیان و قوم جات نیز زندگی می‌کردند، اما بر تجارت عرب اهل فارس متصرف بودند.
در این مناطق یک گروه تجار از هند و ایران نیز اقامت گزین بودند و از دهانه رود فرات تا منطقه ساحلی عدن آباد بودند. این تجار با افراد بومی این منطقه سلسله ازدواج را برقرار کرده بودند و نسل و تبار را که حاصل این ازدواج ها بود به نام ابنا خوانده می شدند. در عقب این شهرهایی که کرانه 3 قبیله بزرگ وجود داشتند و شاخه های متعدد آنها نیز آنجا مسکون بودند. یک قبیله به نام بکر بن اوائل، دوم عبدالقیس و قبیله سوم ربیعه بود. تعداد بزرگ خانواده‌شان مسیحی بودند. پیشه ویژه‌شان اسب پروری، شتربانی، دامپروری و کاشت نخلستان بود. کسانی که مدیریت این قبایل را به عهده داشتند آن رئیسان محلی بودند که مورد اعتماد دولت هیره می باشند. یکی از آنها منذر بن ساوا بود و در ناحیه بحرین به نام حجر زندگی می کرد و بر قبیله عبدالقیس که در حوالی حجر اقامت داشت فرمانروایی می کرد. 2 هیئت قبیله قیس در خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شرف باریابی را داشتند. یک هیئت در سال 5 هجری در خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم باریاب شده بود که شامل 13 یا 14 نفر بود. هیئت دوم در سال عام الوفود یعنی در 9 هجری در خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حاضر شده بود. این هیئت مشتمل بر 40 فرد بود و جارود نیز شاملشان بود. جارود مسیحی بود و هنگام این بازدید به اسلام گرویده بود. طبق قول دیگر این هیئت قبل از اینکه در خدمت ایشان صلی الله علیه و سلم حاضر شود اسلام قبول کرده بودند. آن فارسیان، یهودیان و مسیحیان که در منطقه حجر سکونت داشتند با ناگواری بسیار پرداختن جزیره قبول کردند. روستا و شهرهای دیگر بحرین اسلام را نپذیرفتند و هرگاه که فرصت می یافتند دست به بغاوت می زدند. پس از اسلام آوردن منذر بن ساوا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و آله و همچنان او را به سمت حاکم بحرین منصوب کرد. بعد از اسلام آوردن او قوم خود را نیز شروع به دعوت اسلام کرد و برای کسب آموزش دینی جارود بن معلا را در خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرستاد. در مدینه جارود آموزش احکام و تعلیمات دینی را دید و به قوم خود برگشت و به مردم شروع به تبلیغ دین کرد و به مردم شروع به آموزش تعلیمات اسلام کرد. چند روز پس از درگذشت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم یعنی در 11 هجری منذر درگذشت. آن موقع عرب و غیر عرب همه اعلام بغاوت کردند و قبیله عبدالقیس گفت که اگر محمد صلی الله علیه و سلم پیامبر بود هرگز نمی مرد و همه‌شان راه ارتداد را اختیار کردند. این خبر به حضرت جارود رسید و او برای کسب آموزش به مدینه رفته بود و از کسانی بود که به طرف پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هجرت کرده بود و از اشراف قوم خود بود. علاوه بر این سخنران خوب و حرفه‌ای بود. حضرت جارود کسانی را که به سبب درگذشت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مرتد شده بودند گرد آورد و برای سخنرانی استاد و گفت که ای گروه عبدالقیس، من از شما چیزی میپرسم، سوال میکنم، اگر شما از آن مطلع هستید به من پاسخ بدهید، در غیر این صورت شما باید سکوت را اختیار کنید. آنان گفتند هر چی میخواهی بپرس. حضرت جارود گفتند آیا میدانید که در زمانه گذشته پیامبرهای یه خدا به دنیا آمده اند؟ مردم گفتند بله. حضرت جارود گفتند که آیا تنها این خبر به شما رسیده است یا آنها را دیده اید؟ آنها گفتند که ما آن پیامبران را ندیدیم اما خبرشان را داریم. حضرت جارود از آنها استفسار کردند پس به آنها چه شد؟ چه اتفاقی با آنها افتاد؟ مردم پاسخ دادند که آنها فوت کردند، وفات یافتند. حضرت جارود گفتند همانطور که آنها فوت کردند در گذشتند، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نیز در گذشتند و اعلام میکنم که لا اله الا الله و ان محمدن عبده و رسوله، که به جز خداوند هیچ کسی لایق عبادت نیست و حتما پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پیامبر و بنده او هستند.
بعد از پرسجو و گوش دادن به سخنرانی حضرت جارود، قوم او نیز گفت که شهادت می‌دهیم که به جز خداوند هیچ معبود حقیقی وجود ندارد و محمد صلی الله علیه و سلم بدون تردید، بدون شک فرستاده و بنده او هستند و ما تو را جهت نخبه و رئیس خود میپذیریم، قبول داریم. اینطور آنها بر اسلام ثابت قدم ماندن و راه ارتداد را اختیار نکردند. علاوه بر آن تمام عرب و غیر عرب مصمم شدند، تصمیم گرفتند که سلطنت مدینه را از بین ببرند و دولت ایران آنها را تشویق کرد و زمام بغاوت را به دست رئیس بزرگ سپرد و به سبب بغاوت در حجر نماینده پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ابان بن سعید بن عاص به مدینه بازگشت. هرچند که ظاهراً بعضی افراد قبیله بنو عبدالقیس اسلام آورده بودند، اما بعضی قبایل دیگر بحرین همچنان تحت سرپرستی حتم بن ربیع مرتد ماندند و بار دیگر سلسله پادشاهی را در آل منذر انتقال دادند و منذر بن نعمان را جهت پادشاه خود معرفی کردند. در یک روایت مذکور است که وقتی آنها تصمیم گرفتند که منذر بن نعمان را جهت پادشاه خود معرفی کنند، یک گروه اشراف و رئیسانشان نزد ایران رفتند و اجازه باریابی را خواستند شاه به آنان اجازه ملاقات داد و آن گروه با اظهار خیر اندیشی که پادشاهان سزاوار آن می باشند در محضر او حاضر شدند. کسری گفت که ای گروه عرب، چه چیزی شما را به اینجا کشانده است؟ آنها گفتند که ای پادشاه، آن شخص عرب که نزد قریش و جمله قبایل عرب و محترم و ارجمند به شمار می رفت درگذشت کرد و منظورشان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بودند. سپس افزودند که بعد از او شخصی جایگزین شد که لاغر و ضعیف الرأی است. حضور انور فرمودند آنها در مورد حضرت ابوبکر این رأی دادند و مالش کارکنانش کارمندانش برای راهنمایی سوی همکاران خود برگشتند. امروز منطقه بحرین را از دست دادن علاوه از جماعتی کوچک عبدالقیس هیچ کسی بر دین اسلام دوام نداشت و نیست ما هیچ ارزشی ندارد و ما از لحاظ سواران و پیاده ها علیه آنها اکثریت داریم، بیشترین. پس شما شخصی را بفرستید که میخواهد بحرین را قبض در تسلط خود در بیاورد و هیچ کسی نمیتواند او را از این کار منع کند. کس را گفت که شما چه کسی را دوست دارید که او را همراهیتان بفرستم؟ گفتم همان که پادشاه دوست دارد. کس را گفت که شما راجع به منذر بن نعمان بن منذر چه میگویید؟ گفتند که ای پادشاه، ما هم او را دوست داریم و علاوه از او هیچ کسی را نمیخواهیم. کس را نعمان را صدا زد، بازخواست و او جوانی بود که تازه ریش در آمده بود و پادشاه او را پادشاه خلعت داد و تاجگذاری کرد و 100 اسب سوار و علاوه از این 700 پیاده و سوار داد و او را دستور داد که با قبیله بکر بن وائل به سوی بحرین برود و همراه به وی ابو زبیعه بن حاتم بن زید که نامش شریح بن زوی بود و از بنو قیس بن ثعلبه بود و حتم لقب داشت و بعد از آوردن اسلام مرتد شده بود، و زبیان بن عمرو و مسمع بن مالک همراه با وی بودند. ابتدا سعی کردند که جارود و قبیله عبدالقیس را از اسلام برگردانند ولی موفق نشدند. حاتم بن زبیعه میخواست که آنها را به زور تحت سلطه خود در بیاورد. او تاجرهای خارجی و کسانی که قبل از این اسلام نیاورده بودند و در قطیف و حجر اقامت داشتند آنها را با خود پیوست. مردم عبدالقیس همراه با تعدادی 4000 خلیف و غلامان با حضرت جارود بن مولا سردار خویش ایستادند و قبیله بکر بن وائل همراه با 9000 ایرانی و 3000 عرب نزد آنها
آمدند. سپس نبرد شدیدی بین دو فریق در گرفت و قبیله بکر بن وایل ضرر سنگینی داشتند و به همین ترتیب از یکدیگر انتقام گرفتند و جنگ برای روزهای زیادی ادامه یافت و حتی افراد زیادی کشته شدند و مردم عامی قبیله عبدالقیس و بکر بن وایل درخواست امن و صلح کردند. آنگاه عبدالقیس متوجه شد که اکنون آنها بر بکر بن وایل قدرت تسلط ندارند و قبضه ندارند و پس آنها شکست خوردند تا اینکه آنها در دیشی به نام جواسه در حجر محصور شدند. جواسه هم شهر که بحرین است که بعد از مسجد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله اولین بار نماز جمعه اینجا خوانده شد. چنانچه در روایت بخاری آمده است که از حضرت ابن عباس مروی است که ابن عباس این روایت مروی است که بیان میکند که این اول جمعت بعد جمعت فی مسجد رسول الله صلی الله علیه و سلم فی مسجد عبدالقیس بجواس من البحرین، که بعد از مسجد رسول الله صلی الله علیه و سلم اولین جمعه در مسجد عبدالقیس در شهری به بحرین به نام جواسه خوانده شده بود. بنو بکر بن وایل همراه با مردم ایرانی ها پیش قدمی کردند و به قلعه آنها رسیدند و محاصره آنها کردند. و غذا را از آنان منع کردند. مردی از بنو بکر بن کلاب عبدالله بن اوف عبدی که نامش عبدالله بن حذف هم میآید به همین مناسبت حضرت ابوبکر و اهل مدینه را مخاطب کرد و اشعار سرود که در آن وضعیت بینوایی و بیچارگی و صبر و بردباری خود را بیان کرده. چون نظم کم طویل است، به هر حال ترجمهش عبارت است از این: ای شنونده ابوبکر و همه جوانان مدینه را پیام بفرست. آیا مرا درباره جوانان که در جواسه در حال گرسنگی و محاصره وقت عصر گذراندند یاری خواهید کرد؟ خونشان در هر مسیری ماندن پرتوهای خورشید ریخته است و هر نگاه بیننده را خیره می کند. اوایل بنو زهل اجل و شیبان به ظلم همه آنها را محاصره کردند. رهبران آنان مغرورند. نام اصلی مغرور منذر بن نعمان بن منذر بود تا زن و بچه ما را به نام ناحق بگیرد. وقتی محاصره آنان طول کشید و با آزمایش بر ما چیره شدند، بر خدای مهربان توکل کردیم، زیرا دیدیم که فضل او بر کسانی که توکل می کنند می رسد. پس ما راضی شدیم که پروردگار ما خداوند متعال است و راضی شدیم که دین ما اسلام است و گفتیم که اوضاع خوب خواهند شد، روبرو خواهند شد و عقل فرزندان اجداد ما زائل شده است. ما در حین برقراری بر اسلام با آنان جنگ را ادامه می دهیم حتی کشته شویم یا آنان با هر شمشیر تیز هندی که زره و خود را می برد. پس عبدی در قالب نظم این پیام فرستاد. حضرت ابوبکر شعر عبدالقیس را خواندند و از شرایط عبدالقیس خیلی رنج بردند. حضرت علا بن حضرمی را احضار کردند و فرمانده های لشکر را به او سپردند و با 2000 مهاجر و انصار برای کمک عبدالقیس به بحرین روانه کرد و راهنمایی کرد که هر قبیله‌ای از عرب که عبور میکنی آن را راضی کن تا بنو بکر بن وایل بجنگد، زیرا با منذر بن نعمان بن منذر آمده‌اند که از طرف حکومت ایران منصوب شده است. پادشاه خود بر سر او تاج پوشانده است و تصمیم گرفتند که نور خدا را خاموش بکنند و اولیاء الله را کشتند. پس نه قدرت
دوری از گناه است و قدرت انجام کار خیر به جز خدا، پس باید لا حول ولا قوت الا بالله خوانده از اینجا بروید. حضرت علا بن حضرمی روانه شدند و وقتی از نزدیک یمامه گذشتند رد شدند. گروهی از حضرت سمامه بن اصال بن حنیفه همراه او شدند و حضرت اسامه نیز همراه او شدند. قیس بن عاصم نیز با قبیله خودش بنو تمیم همراه حضرت علا بن حضرمی شدند. قیس بن عاصم قبلا از منکران زکات بود و از ارسال زکات قبیله به مدینه منصرف شده بود و زکات جمع آوری شده را به مردم برگرداندند. اما وقتی حضرت خالد بن ولید بنو حنیفه را در یمامه مغلوب کرد، قیس بن عاصم پیش مسلمانان تسلیم شد و از قبیله خود بنو تمیم زکات جمع کرد و به لشکر حضرت علا بن هزاری پیوست. لشکر حضرت علا از راه دهنا به سوی بحرین حرکت کرد. دهنا نیز مکانی در دیار بنو تمیم است در راه بصره به مکه. میگوید وقتی به وسط آن رسیدیم دستور داد اردو بزنیم. راوی نقل می کند شترها در تاریکی شب بی اختیار فرار کردند. هیچ کس از آنان شترش را از دست داد، نه شتر نه توشدان. همه محموله شتر هم از بین رفت و از این حادثه در زمانی اتفاق افتاد که مردم از سواری پیاده شده بودند، اما حالا محموله را از شترها خالی نکرده بودند. در آن زمان همه آنان که از اندوه و ناامیدی رنج می‌بردند از زندگی ناامید شده بودند و شروع به وصیت به یکدیگر کردن. در این حال منادی حضرت علا برای جمع آوری دستور داد. همه نزد او جمع شدند. حضرت علا گفت من اضطراب و بیقراری را در شما می‌بینم. چرا شما اینقدر نگران هستید؟ مردم گفتند که این امری مورد سرزنش نیست. شتران ما فرار کردند. حال ما بگونه است و وضعیت ما بگونه است که اگر صبح این گونه باشد خورشید حتی کاملا طلوع نمی کند و همه ما خواهیم مرد. حضرت علا گفت ای مردم نه ترسید، آیا مسلمان نیستید؟ آیا برای جنگیدن در راه خدا نیامدید؟ آیا شما یاوران خدا نیستید؟ گفتند همانا ما هستیم. حضرت علا گفت مژده‌ای برای شما، زیرا خداوند هرگز چنین افرادی را در حالتی که هستید رها نمی کند. هنگام فجر بعد از اذان حضرت علا برای نماز امامت کرد. بعضی ها با تیمم نماز خواندند چون آب نداشتند، بعضی هنوز وضوی قبلی خود را داشتند. چون نماز تمام شد حضرت علا بر دو زانوی برای دعا نشست و همه مردم نیز به همین ترتیب برای دعا به زانو نشستند و گریه یا زاری کردند تا اینکه خورشید طلوع کرد. وقتی نور اندکی از خورشید در افق مشرق ظاهر شد، حضرت علا به صف توجه کرد و گفت که کسی هست که برود و خبر بیاورد که این نور چیست؟ مردی برای این کار رفت و برگشت و گفت این نور فقط سراب است. جایی که نور می افکند تاب ایجاد می شود. حضرت علا دوباره مشغول دعا شدند. بار دوم که نور را دید متوجه شدند چون دریافت کرد که آن هم سراب است. بار سوم نور دوباره ظاهر شد. این بار خبرچین آمد و گفت آب است. حضرت علا و همه مردم برخاستند و نیست آب رفتند و چون به آب رسیدند همه آب نوشیدند، خوردند و غسل کردند. آنجا چشمه فوران کرده بود. هنوز روز طلوع نشده بود که دیدن شترهای آنان از هر سو به سوی آنها می دویدند و به سوی آنها آمدند و نشستند. همه سوارشان
شدند و هیچ یک از وسایلشان گم نشد. دعا این معجزه کرد که خدای متعال آب را بیرون آورد و شترها نیز برگشتند و همه دوباره پر از آب شدند و شترها نیز از آب سیر شدند و سپس به خوبی استراحت کردند. منجاب بن راشد میگوید در آن زمان حضرت ابو هریره نیست من بود. وقتی از این مکان دور شدیم از من پرسید محل این آب را میدانی؟ گفتم من بیشتر از همه اعراب آشنای این منطقه هستم. حضرت ابو هریره خواست که تو دوباره مرا به این مکان ببرید. شتر را چرخاندم و او را به همان جا بردم ولی نه آب دیدم نه حوض. به حضرت ابو هریره عرض کردم سوگند به خدا با این که حوضی در اینجا نمی بینم. قطعا می گویم که این همان جایی است که از آن آب گرفته بودیم و پیش از آن آبی تمیز و شیرین در این مکان ندیدیم. با این که آن موقع هم مشکیزه ها پر از آب بود. حضرت ابو هریره گفت ای ابو سهم سوگند به خدا این همان جاست. برای این من اینجا آمدم و تو را آوردم. مشکیزه خودم را پر از آب کرده بودم و کنار استخر گذاشته بودم. گفتم اگر این معجزه خداوند است و رحمتی از جانب خداوند نازل شده است میدانم و اگر فقط آب از باران است و آن را نیست میدانم. معلوم شد که واقعا معجزه‌ای از خداوند بود که برای نجات ما نازل کرده. حضرت ابو هریره رضی الله عنه به خدا حمد سرود و ما برگشتیم و در حجر توقف کردیم. حضرت علا نامه‌ای به حضرت ابوبکر نوشته بود که خداوند متعال در وادی دهنا برای ما چشمه جاری کرد. پس از این واقعی وقتی حضرت ابوبکر از این خبر آگاه شد آن وقت این نامه را نوشت. با این که آنجا اثری از چشمه نبود و پس از رنج و ناراحتی شدید معجزه خود را به ما نشان داد که برای همه ما مایه پند و اندرز است و برای این است که او را ستایش کنیم. پس از دعا کنید و برای یاوران دینش یاری بطلبید. حضرت علا این گزارشات را بعد از اتفاق جاری شدن چشمه به حضرت ابوبکر نوشت. حضرت ابوبکر ستایش خدا کرده و از او دعا کرده. ما فرمود که اعراب همیشه در وادی دهنا نقل می کنند که وقتی مردم از حضرت لقمان درباره این دره پرسیدند که برای آب کنده شود یا نه، او را از کندن آن نهی کردند، من کردم و گفتند اینجا آب هرگز پیدا نخواهد شد. پس به همین دلیل جاری شدن آب در این مکان از معجزات خداوند است. ما قبلا در هیچ قومی درباره آن نشنیدیم. با اصحابی که در حال خدا به غزوه می رفتند نیز چنین معجزاتی انجام می شد. به هر حال بقیه‌اش انشاءالله در آینده بیان خواهم کرد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.